چهارم قاعده، ثروت خود را از زیان ایمن دارید. بدبختی به دنبال نشانه‌های روشن می‌گردد. پول در همیان یک شخص باید محکم محافظت کرده شود وگرنه از بین می‌رود. بنابراین راهی عاقلانه این است که اول از مقدار کم محافظت کنیم و یاد بگیریم چگونه نگهبانشان باشیم تا سپس خدا به ما اعتماد کند و مقداری بیشتر را در اختیارمان قرار دهد. ارکد این گونه در جلسه چهارم درس بحث را آغاز کرد. هر دارنده سرمایه پیوسته از موقعیت‌هایی که به طور منطقی باعث به دست آوردن فایده زیاد می‌گردد هوسمند می‌شود. معمولاً دوستان و آشنایان مشتاقانه وارد این سرمایه گذاری ها می‌شوند و به او نیز اصرار می‌کنند آن کار را بکند. اولین قانون دقیق سرمایه گذاری امنیت برای سرمایه شماست. آیا عاقلانه است که با اغوا شدن در برابر درآمد بزرگتر سرمایه خود را در معرض نابودی قرار دهید؟ من میگویم نه. جریمه خوف ضرر احتمالی است. قبل از جدا کردن سرمایه‌تان همه گونه کفالت برگردانیدن سرمایه را با دقت آموزید. همه گونه کفالت برگردانیدن سرمایه را با دقت آموزید. تحت تاثیر آرزوهای بی‌بنیاد خود برای کسب ثروت بیشتر و زود گمراه نشوید. قبل از سپردن سرمایه خود به کسی از توانایی و اعتبار او برای پس دادن سرمایه خود باوری کامل پیدا کنید تا سهواً هدیه از گنج سخت به دست آمدتان را به وی پیشکش نکنید. قبل از اینکه معامله را به عنوان یک سرمایه گذاری بپذیرید، خود را نسبت به خطرات موجوده در آن آگاه کنید. اولین سرمایه گذاری من در آن زمان یک فاجعه برای من بود. اندوخته های یک سالی تلاشم را به یک غشچینی بینا از مور که قرار بود به دریاهای دور سفر کند سپاریدم تا در بندری تیر برایم از فینیقی های جواهرات کامیاب خریداری کند و وقتی برگشت آنها را بفشاریم و فایده اش را تقسیم کنیم. فینیقی ها فریبگر بودند و به او تکه های شیشه را به جای جواهرات فروختند. گنج من از بین رفت. این تجربه به من خزینه حماقت اعتماد به یک غشچین را در خرید جواهرات نشان داد. من به شما از روی دانش و تجربه‌ام نصیحت میکنم. در مورد آگاهی خود در مورد شناخت تله‌های سرمایه گذاری زیاد مطمئن نباشید. بهتر است برای کسب فایده با افرادی که تجربه اداره سرمایه را دارند مصلحت کنید. این گونه مشورت‌ها اگر بخواهید برایگان ارائه می‌شوند و ممکن است به سرعت ارزش معادل کل پول که شما می‌خواهید سرمایه گذاری کنید پیدا کنند. در واقع ارزش واقعی آنها همان پیشگیری ضرری شماست. پیشنهاد می‌کنم که هر کس سقف به عنوان سرپناه برای خودش داشته باشد. داشتن یک خانه از حد توانایی یک انسان با اراده خارج نیست. یا شاخی بزرگمان دیوارهای بابل را آنقدر تا دوردست نکشیده که زمینهای خالی با قیمتهای مناسب برای خرید در آن پیدا شود. همچنین من به شما میگویم شاگردانم که وام دهندگان از تصمیم کسانی که قصد خرید خانه را دارند استقبال میکنند و به آنها وام میدهند. همچنین به آسانی میتوانید برای پرداخت به غشچین و معمار برای انجام این تصمیم ستادن قرض بگیرید. البته اگر بخشی از خراجات ضروری را خودتان تأمین کنید. بعداً وقتی که خانه ساخته شد شما می توانید قرض وام دهنده را به جای کرایه‌ای که قبلاً به صاحب خانه می دادید بپردازید. به خاطر هر پرداخت و وام دهنده مقداری از قرض شما با او کم می شود و پس از چند سال قرض شما تمام می شود. آنگاه قلب شما شاد می شود زیرا شما خودتان برای خودتان یک مالک ارزشمندی دارید و تنها خزینه آن مالیات به پادشاه است. همسرتان نیز زمانهایی که برای شستن لباسها به دریا می رود موقع برگشتن ظرف آب هم برای گیاهانی در حال رشد خود می آورد. این گونه شادی سراغ کسی می آید که خودش صاحب خانه است که در آن زندگی می کند و این امر به طور قابل توجه خراجات زندگی او را کاهش می دهد و باعث صرف بیشتری درآمدهای او به خوشی‌های زندگی و برآورده ساختن آرزوهای بزرگش می شود. این چهارمین درمان جیب خالی بود. صاحب خانه
خودتان باشید.